هیچ کس استرس مردها رو نمی‌پرسه. از نگرانی هاشون و ناراحتی هاشون نمیپرسه. از نگرانی هایی که پشت چهره هاشون قایم میکنن. همیشه ازشون انتظار داریم محکم باشن، امنیت رو برقرار کنن، همه چیز رو تحت کنترل بگیرن. چقدر این جملات کلیدی رو شنیدیم که مرد باید. اما من میفهمم خیلی سخته وقتی هیچ کس ازت نپرسه خوبی؟ خسته ای؟ میخوای حرف بزنی؟ چیزی نیاز داری؟ چون تو همیشه یه تکیه‌گاه بودی. میفهمم که وقتی تو سکوت فرو میری شاید داری با خودت میجنگی، هزار تا فکر تو سرت، اما نمیخوای نشونش بدی چون یاد گرفتی که مرد نباید از ضعفش حرف بزنه. ولی تو هم حق داری خسته بشی، استرس داشته باشی، نیاز به گوش شنوا داشته باشی، حتی نیاز به یه بغل. خانمای عزیز، اگه مردی رو تو زندگیتون دارید که دوستش داری، بهش نشون بده لازم نیست همیشه قوی باشه. وقتی ناراحته بهش بگی میخوای حرف بزنی؟ من اینجا. وقتی کم حرفه تو خودش فرو رفته بهش بگی لازم نیست همیشه قوی باشی، من اینجا. گاهی فقط همین کلمات و جمله ها به یه مرد احساس امنیت و قدرت بیشتری